برخلاف گذشته که دوربین در دسترس هر کسی نبود، این روزا ضبط کردن یه ویدیو فقط به سادگی فشار دادن یه دکمه تو تلفن همراهمونه. ولی خب چیزی که یک تصویربردار معمولی رو از یک تصویربردار حرفه‌ای متمایز میکنه درک و فهم عمیق علم و هنر سینماتوگرافیه. سینماتوگرافی هم دقیقاً عین نقاشی یک هنر بصریه و هدف از این هنر به تصویر کشیدن افکاریه که ما توی ذهن خودمون به وجود میاریم تا یک حس خاص رو به بیننده خودمون منتقل بکنیم. ما به هر کسی که با استفاده از چند تا رنگ یک تصویر رو به وجود بیاره نمیگیم نقاش حرفه‌ای. نقاش حرفه‌ای از نظر ما کسیه که بتونه یک تصویر لذت بخش رو به وجود بیاره که یک پیامی رو به ما انتقال بده. همین اتفاق برای تصویربردار حرفه‌ای هم صادقه. ابزار کار نقاشا، شاعرها، موسیقیدانا مشخصه. متریال کارشون هم مشخصه. برای مثال نقاش با استفاده از رنگ‌ها هنرش رو به وجود میاره. شاعر با استفاده از واژه‌ها هنر خودش رو نشون میده و یک موسیقیدان با استفاده از نوت‌های موسیقی این کارو میکنه. ما تصویربردارا درسته که ابزار کارمون دوربینه، ولی متریالی که باید اونو ثبت کنیم تا هنر رو به وجود بیاریم نوره. یک سینماتوگرافر حرفه‌ای با شکل دادن به نور اونو ثبت میکنه و یک اثر حرفه‌ای رو به وجود میاره. واژه فتوگرافی یا همون عکاسی از ترکیب دو کلمه یونانی به اسم پوس به معنی نور و گرافی به معنی نگارش گرفته شده و در واقع به معنی نقاشی با نوره. به همین صورت واژه سینماتوگرافی از کلمات یونانی کینیما به معنی حرکت و گرافین به معنی نوشتن یا ثبت کردن گرفته شده. بنابراین سینماتوگرافی به علم و هنر ثبت حرکت و تصاویر متحرک اشاره داره. حالا اولین قدم برای اینکه ما تبدیل به یه سینماتوگرافر حرفه‌ای بشیم چیه؟ ما برای اینکه یه تصویر چشمگیر رو خلق کنیم، چه بخوایم چه نخوایم، باید با مکانیک دستگاهی که از اون استفاده می‌کنیم، یعنی دوربین، آشنا بشیم و نحوه عملکرد اون رو درک کنیم و به تبع اون ما قصد داریم توی این کانال یوتیوب طی سلسله ویدیوهایی مباحث مربوط به سینماتوگرافی رو از مباحث خیلی پایه‌ای مثل کار کردن با نور تا مباحث حرفه‌ای‌تر مثل بررسی مثال‌های هالیوودی آموزش بدیم. پس توی این ویدیو ما قصد داریم سلسله جلسات خودمون رو با بررسی مفهوم مثلث نوردهی یا همون اکسپوژر تراینگل شروع کنیم. با من همراه باشید. مثلث نوردهی از 3 تا عامل اصلی دوربین ما تشکیل شده که شامل ISO، سرعت شاتر و دیافراگم هستند و به طور مستقیم میزان نور ورودی به سنسور دوربین ما رو کنترل میکنن. هر کدوم از این پارامترها علاوه بر کنترل میزان نور به طور مستقیم توی جنس تصویری که ما ثبت میکنیم هم تاثیر داره و میتونه به ارائه بصری داستان ما کمک بکنه. برای مثال دیافراگم علاوه بر کنترل شدت نور به طور غیر مستقیم روی عمق میدان تصویر ما هم تاثیر میذاره که توی ویدیو خودش راجبش مفصل صحبت کردیم. علاوه بر اون سرعت شاتر روی تاری حرکت یا به اصطلاح انگلیسی موشن بلر تاثیر میذاره و ISO هم روی نویز تصویر ما تاثیر مستقیم داره. حالا مثلث نوردهی به این صورت کار میکنه که ما گاهی اوقات برای رسیدن به تصویر دلخواهمون نیازه که یکی از عوامل اصلی این مثلث رو تغییر بدیم. برای مثال دریچه دیافراگم دوربینمون رو بازتر کنیم تا عمق میدان تصویرمون کمتر بشه. با باز شدن دریچه دیافراگم دوربین ما میزان نور ورودی به سنسور دوربین ما بیشتر میشه یا به اصطلاح خارجی اوور اکسپوز میشه. ما باید این مشکل رو با استفاده از 2 عامل دیگه مثلث نوردهی کنترل بکنیم، یعنی با استفاده از شاتر اسپید و ISO باید میزان نور ورودی به سنسورمون رو دوباره کم بکنیم. اما باید خیلی حواسمون باشه تا این کار رو به ظرافت و درستی انجام بدیم تا از خراب شدن تصویرمون جلوگیری کنیم. اگر شما مشتاق به یادگیری هر کدوم از این مباحث هستین، ازتون دعوت میکنم که این ویدیوها رو داخل کانال ما ببینید.